حتی تصور بی تو زندگی کردن اصلا ابدا، حتی تصور بی تو زندگی کردن اصلا ابدا، حتی تحمل یک دم از تو دل کندن حاشا کلا. ای ازات ماتم علی، غم معظم علی، میاد از عیون نجف دم محرم علی. تربت مطهر حسین تو دست نوکر حسین، سینه زنا هم میان به اذن مادر حسین. بیا حسین در آن لحظه ای که میگویم، بیا حسین در آن لحظه ای که میگویم، به عزت و شرف لا اله الا الله. بیا حسین در آن لحظه ای که میگویم، اون موقع بیا من بی کسم، من فقط تو رو دارم آقا جان، دادم برس، من فقط تو رو دارم. بیا حسین در آن لحظه ای که میگویم، به عزت و شرف لا اله الا الله. بیا حسین در آن لحظه ای که میگویم، اون موقع بیا من بی کسم، من فقط تو رو دارم آقا جان، دادم برس، من فقط تو رو دارم. بیا حسین در آن لحظه ای که میگویم، بیا حسین به عزت و شرف لا اله الا الله. حتی برای یک لحظه بی تو سر کردن اصلا ابدا، حتی تصور تو فراق تو مردن حاشا کلا. حیاتا همه حرمتون، حریم محترمتون، زینب عقیلت العرب مقسم کرمتون. تشنه یا به مرافم ای بجل مهلت بده، در آن شور در آن پریشانی، حتی تصور یک دم از غمت غافل اصلا ابدا،
حتی تجسم جنت بی ابو فاضل هاشا کلا ایل دلاور حسین امیر لشگر حسین ایل دلاور حسین امیر لشگر حسین دنیا و آخرت ما تو دست حیدر حسین یک تاز فارس و لرب امیر ما دو تا مهمون وی آی پی داریم برای خانه آتا از نورآباد اومدن برای مادر که متاسفانه یه بیماری داره. مهمان تمام تهرانیان توی خانه آرتا هستن تا بهبودی مادر. داداش خیلی مخلصم. من کنارم رایت العباسم من از ازل به زیر رایت العباسم با دستای ابوالفضل اسیر سارالله امام حسین رو سیاسیش نکنید. 1400 ساله تو هر دوره ای حکومت ها بوده. بنازم به نامت. من آدم بدی نبودم که اینجوری داریم تو میکنید. همه رو سپردم به خدا، همه رو میسپرم به امام حسین. هر کی هم باور میکنه اوکر. ادامه بدید.